أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. خوب آقای سرفراز سلام. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. خانواده شما خوبن؟ بله خانواده خوب است. شب شما بخیر. بله شب شما بخیر. خوب خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذره. چه کار میکنی؟ من من درس میخونم. شما زبان فارسی دوست داری؟ بله زبان فارسی خیلی دوست دارم. او شام خوردی شما؟ بله شام خوردم. شام چی خوردی شما؟ برنج بلند و برگر. مرغ خوردم. بله خوشمزه بود؟ بله بله خوشمزه بود. نوش جان. شما اهل کجا هستی؟ من اهل گجرات هستم. کجا زندگی میکنی؟ در کانادر زندگی میکنم. آها. خوب امروز چند شنبه است؟ امروز سه شنبه. سه شنبه است. امروز سه شنبه است. دیروز چند شنبه بود؟ دیروز آقا سلام علیکم. امروز سه شنبه است. دیروز دو شنبه بود. دیروز دو شنبه بود. پریروز یک شنبه بود. فردا چهار شنبه است. پس فردا پنج شنبه. بله. خوب شب و اطهر سلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم. سلام. علیکم السلام. شما اسم شما چیست؟ اسم من شبا طاهر است. شما کجا زندگی میکنی؟ من بنارس زندگی میکنم. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. کجا درس میخوانی؟ من درس حوزه علمیه امام حسن عسکری درس میخوانم. بله من در حوزه علم امام حسن عسکری درس میخوانم. شما الان فارسی متوجه میشی؟ بله خیلی متوجه میشم. دوست داری شما زبان فارسی؟ خیلی دوست دارم. شما طلبه هستی یا دانشجو؟ طلبه هستم. شما کجا درس خواندی؟ من من در بنارس درس میخوانم. من در بنارس درس خواندم. خیلی خوب. شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شما خوردی؟ بله منم خوردم. شما شام چی خوردی؟ من سیب زمینی اور نان خوردم. سیب زمینی و نون خوردم. نان خوردم. خوشمزه بود؟ خیلی خوشمزه بود. بابا خوب شما بفرمایید دیروز چند شنبه بود؟ دیروز دو شنبه بود. امروز چند شنبه است؟ امروز سه شنبه است. پس فردا چند شنبه است؟ پس فردا چند شنبه است؟ پس فردا پنج شنبه است. بعد از جمعه چند شنبه است؟ بعد از جمعه پنج شنبه است. نه بعد از جمعه چند شنبه است؟ بعد از جمعه شنبه است. بله بعد از جمعه شنبه است. بعد از جمعه. شما چند شنبه بازار می روی؟ من یک شنبه بازار می روم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من زمستان بیشتر دوست دارم. بله من فصل زمستان بیشتر دوست دارم. بله ایران چند تا فصل داره؟ ایران 4 فصل دارد. بله 4 فصل دارد. اولین فصل اول بهار است. فصل دوم فصل تابستان است. فصل سوم فصل پاییز است. شب و اطهر فصل سوم پاییز است. فصل چهارم زمستان است. خوب تحسین فاطمه سلام.
تحسین فاطمه هستم. تحسین فاطمه وعلیکم السلام. سلام، خوب هستی شما؟ بله من خوبم. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. چه کار میکنی؟ من دانشجو هستم. نه، چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. خیلی خوب. شما چه کاره هستی؟ من دانشجو هستم. نه دیگه، آره چه کاره هست؟ من دانشجو هستم. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمیه امام حسن عسکری درس میخوانم. خیلی خوب. شما الان فارسی متوجه میشی؟ بله آقا من فارسی متوجه میشوم. میشوم. شما زبان فارسی دوست داری؟ بله من زبان فارسی خیلی دوست دارم. خوب. از درس راضی هستی؟ بله من درس خیلی راضی هستم. من از درس راضی هستم. شما بفرمایید پدر شما چه کاره است؟ پدر شما چه کاره است؟ آقا بله بگید مثلا مهندس است، دکتر است. بله خوب. شما بفرمایید شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول میخوانم. خیلی خوب. امروز چند شنبه است؟ امروز سه شنبه است. بله. فصل دوم سال کدام است؟ فصل دوم سال کدام است؟ تابستان است. بله فصل دوم سال تابستان است. آخرین فصل سال کدام است؟ آخرین فصل سال زمستان است. شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل زمستان خیلی دوست دارم. بله چون سرما میخوری ها؟ بله آقا. بله چون سرما میخوری به همین خاطر زمستان رو بیشتر دوست داری. بله دیگه. خیلی خوب. سکینه سید. سکینه سلام، خوب هستی شما؟ جی سلام، من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شما دیروز شام چه خوردی؟ دیشب شام چه خوردی؟ من نخوردم. دیشب شام نخوردی؟ نه امشب؟ بله دیشب شام چه خوردی؟ سبزی خوردم. خوب. امروز نهار چه خوردی؟ امروز نهار عدس خوردم. خیلی خوب. خوشمزه بود؟ خیلی خوشمزه بود. بله شما بفرمایید شما چند شنبه بازار می روی؟ من چهارشنبه بازار می روم. خیلی خوب. امروز چند شنبه است؟ امروز سه شنبه است. فردا چند شنبه است؟ فردا چهارشنبه است. نه دیگه. بله. خب شما بفرمایید بعد از شنبه چند شنبه است؟ بعد از شنبه یک شنبه است. خیلی خوب. بعد از چهارشنبه چند شنبه است؟ بعد از چهارشنبه پنج شنبه است. خوب. بله. شما دوشنبه بله من شام نه امروز من شام نخوردم. شما بفرمایید قبل از سه شنبه چند شنبه است؟ دوشنبه است. قبل از سه شنبه دوشنبه است. خیلی خوب. شما بفرمایید فصل سوم سال کدام است؟ فصل سوم سال پاییز است. شما کدام فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل بهار و زمستان بیشتر دوست دارم. خیلی خوب. سنا کاظمی سلام، خوب هستی شما؟ سما لیفت شد. تطهیر زهرا سلام، خوب هستی شما؟ علیکم السلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شما اهل کجا هستی؟ من اهل کانپور هستم. بله. اسم شما چیست؟ اسم من تطهیر زهرا. شما چه کاره هستی؟ من طالبه هستم. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمیه درس میخوانم. حوزه علمیه کدوم حوزه علمیه؟ حوزه علمیه امام حسن عسکری علیه السلام. خیلی خوب. شما فارسی دوست داری؟ بله من فارسی را خیلی دوست دارم. الان فارسی متوجه میشی؟ بله من متوجه میشم. قبل از این هم زبان فارسی خواندی؟
بله آقا. کجا؟ من در مدرسه جامعة الزهرا تنظیم المکاتب. درس خواندی؟ خیلی خوب. تا کجا بله. خواندی؟ در لکھنؤ درس میخوانم. نه تا کجا یعنی کہاں تک پڑھی؟ تا کجا درس خواندی؟ من در کتاب پنجم را درس میخوانم. کتاب پنجم، فارسی کتاب پنجم میخوانی؟ بله آقا. بله. متوجه میشی؟ بله متوجه میشم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما چند شنبه بازار میروی؟ من دو شنبه بازار میروم. بعد از سه شنبه چند شنبه است؟ بعد از سه شنبه چهار شنبه است. بله. خوب. جمعه بعد از چند شنبه است؟ جمعه بعد از پنج شنبه است. بله. پس فردا چند شنبه است؟ پس فردا دو شنبه است. نه دیگه، پس فردا پنج شنبه است. جی سوری، پس فردا. بله. دیروز چند شنبه بود؟ دیروز دو شنبه بود. پس فردا پریروز چند شنبه بود؟ امروز پریروز یک شنبه بود. بله. پریروز یک شنبه بود. شما زبان بله کلاس چندم هستی؟ من در کلاس ثالثه هستم. خیلی خوب، موفق باشی. تحسین ممنون. تفسیر زهرا سلام، خوب هستی شما؟ ثنا کاظمی تفسیر زهرا سلام، خوب هستی شما؟ جی بله من خوبم. شما؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله الحمدلله. شما اسم شما چیست؟ اسم من تفسیر زهرا. شما کجا زندگی میکنی؟ من اهل بیجنور. نه کجا زندگی میکنی؟ من نپرسیدم شما اهل کجا هستی. من بگم شما اهل کجا هستی بگید من اهل بیجنور هستم. من پرسیدم شما کجا زندگی میکنی، آپ کہاں رہتی ہیں؟ تو کئی بار من مثلا در کجا زندگی میکنی شما؟ من حسین پور زندگی میکنم. حسین پور زندگی میکنم. خوب. شما طلبه هستی یا دانشجو؟ طلبه هستم. کجا درس میخوانی؟ جامعة الزهرا تنظیم المکاتب. خیلی خوب. شما کلاس چندم هستی؟ من کلاس ثالثه هستم. فارسی متوجه میشی؟ بله. یعنی فارسی یعنی صحبت مشکلی داره یا مشکل الان صحبت خوب شد؟ یعنی بات کرنا میں پرابلم ہوتی ہے ابھی؟ اب ٹھیک ہے؟ ابھی تھوڑا پرابلم ہوتی ہے. خیلی خوب، موفق باش. شام خوردی شما؟ بله من خوردم. شام چه خوردی؟ من سبزی میخوردم. سبزی خوردم. خیلی خوب، نوش جان. ثنا کاظمی سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام آقا. شما اهل کجا هستی؟ من در لکھنؤ هستم. نه من شما اهل کجا؟ من لکھنؤ هستم. اهل لکھنؤ هستم. بله. کجا زندگی میکنی؟ من در لکھنؤ زندگی می. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمیه امام حسن عسکری درس میخوانم. خیلی خوب. نه قبل از این هم جایی درس خواندی شما؟ قبل از این یعنی کسی اور مدرسے میں اس سے پہلے؟ جی. کجا درس خواندی؟ قبل از این مدرسه جامعة الزهرا درس میخوانم. درس خواندم. موفق باشی. شما شام چه خوردی؟ من شام نخوردم. شما بفرمایید شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من در فصل زمستان دوست دارم. بله من فصل زمستان خیلی دوست دارم. خوب. فصل دوم سال کدام است؟ تابستان است. فصل دوم سال تابستان است. امروز چند شنبه است؟ امروز سه شنبه است. شما چند شنبه بازار میروی؟ من چند شنبه بازار میروم. خوب. سلیم حسین اسم شما چیه؟ سکینه هستی شما؟ بله آقا. سلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ منم خوبم. آقا شما چطور؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ آنها هم خوبند. خوش میگذره؟ خوش میگذره.
خیلی خوب. شما شام چی خوردی؟ من شام آقا منگوچی. بله دیگه خیلی خوب. شما منگو چی خوردی؟ خیلی خوب. نوش جان. با موز شما خوردم. بفرمایید. بله شما چند شنبه بازار می روی؟ من سه شنبه بازار می روم. خیلی خوب. نه 4 شنبه بازار می روم. خیلی خوب. شما بفرمایید. شما کلاس چندم هستی؟ من کلاس اول هستم. کتاب چندم میخوانی شما؟ من 3 تا کتاب می نہیں، خوانم. کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب مثلا سوم میخوانم من یا کتاب کتاب سوم اول میخوانم یا کتاب دوم میخوانم. شما کتاب از درس اول. راضی هستی؟ بله از درس راضی هستم. خوب. فاطمه عقیل سلام، خوب هستی شما؟ مهوش فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ سلام آقا. و بله علیکم آقا من السلام، خوب خوبم. هستی شما؟ شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر است؟ آنا هم خوبن ممنون. شام خوردی شما؟ نه من شام نخوردم. شما بفرمایید شما کلاس چندم هستی؟ من کلاس ثالثه هستم. کجا درس میخوانی؟ من در تنظیم المکاتب درس میخوانم. همه شما در تنظیم المکاتب درس میخوانی. بله دیگه. خوب. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذره. از درس ها راضی هستی؟ بله راضی هستم. خوب. شما چند شنبه بازار میروی؟ من جمعه بازار میروم. امروز چند شنبه است؟ امروز چند شش شنبه است. بعد از سه شنبه چند شنبه است؟ بعد از شش شنبه 4 شنبه است. بله. بعد از جمعه چند شنبه است؟ بعد از جمعه شنبه است. خیلی خوب. شما بفرمایید ایران چند تا فصل دارد؟ توسط نه فصل. ایران چند تا فصل دارد؟ 4 فصل دارد. ایران 4 فصل چهار دارد. فصل. بله 4 فصل دارد. فصل اول سال کدام است؟ فصل اول سال بهار است. فصل اول سال بهار است. فصل دوم سال تابستان است. تابستان است. فصل دوم سال تابستان است. فصل سوم سال پاییز است. فصل سوم سال پاییز است. آخرین فصل سال زمستان است. زمستان. شما کدوم فصل بیشتر دوست دارید؟ فصل زمستان را بیشتر دوست دارم. فصل زمستان بیشتر. خیلی خوب. خوب. بشرا زیدی سلام، خوب هستی شما؟ السلام علیکم. و علیکم السلام. شما اهل کجا هستی؟ خوب. شام خوردی شما؟ من شام خوردم. شام چی خوردی؟ شما خود بله من نه امروز من شام نخوردم. خوب. شما بفرمایید شما چه کاره هستی؟ من طلبه کجا درس میخوانی؟ من در مدرسه حوزه علمیه امام حسن عسکری علیه السلام من در درس حوزه علمیه امام حسن عسکری درس میخوانم. شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول. از درس ها راضی هستی؟ بله من اس سے راضی هستم. خوب. زبان فارسی دوست داری شما؟ بله خیلی خیلی شما دوست دارم. قبل از این حوزه شما قبل از این حوزه جایی درس خواندی؟ یعنی اس حوزے سے پہلے کہیں اور درس پڑھا ہے آپ نے؟ بله آپ کجا درس خواندی؟ شما قبل از این حوزه کجا درس خواندی؟ قبل از این حوزه کجا درس خواندی؟ یعنی کجا درس خواندی یعنی اس سے پہلے کہاں پڑھی ہے؟ خیلی خوب. مثلا بگید من قبل از این حوزه مثلا پونا درس خواندم، یا قبل از این حوزه مثلا اگر پسر هستی ولی بگید من قبل از این حوزه انوار العلوم درس خواندم، یا من قبل از این حوزه مدرسه سلطانیه درس خواندم.
بله شما بگید من قبل از این حوزه هادی سنتر درس خواندم. بله دیگه سنتر بله بله پہلا یہی ہے. بله من قبلا همینجا درس میخوندم، الان همینجا درس میخونم. خیلی خوب. خب قبل از این حوزه شما کجا درس خواندی؟ خیلی خوب. بله بشرا خاتون سلام. هستی بشرا خاتون؟ السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. درس خواندی شما؟ شام خوردی شما؟ بله شام خوردم. شام چی خوردی شما؟ من شام برنج خوردم. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمیه امام حسن عسکری علیه السلام درس میخوانم. شما چه کار میکنی؟ شما چه کار میکنی؟ جناب بشرا خاتون شما چه کار میکنی؟ هستی بشرا خاتون؟ جی جناب. چه کار میکنی شما؟ شما چه کار میکنی؟ صدام نمیرسد، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ بله مشکل انٹرنیٹی داری. فاطمه عقیل هستی شما؟ هستی فاطمه عقیل؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ منم جناب خوب. آواز نہیں آتی میری طرف. بله بشرا خاتون شما چه کار میکنی؟ اشکال نداره. فاطمه عقیل شما چه کاره هستی؟ من طالبه هستم. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علم امام حسن عسکری درس میخوانم. شما چه کار میکنی؟ من الان ساعت درس میخوانم. بله الان سر درس هستم. الان سر درس هستم یا سر کلاس هستم. الان سر کلاس هستم. خوب شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چی خوردی شما؟ عدس و برنج خوردم. خوشمزه بود؟ بله خب شما کلاس چندم هستی؟ من کلاس اول هستم. کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول میخوانم. بله آقای غلام علی سلام. خوب هستی شما؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ خوش میگذره؟ شما چی دوست داری؟ من سیب دوست دارم. سیب دوست دارم. خیلی خوب. شما اهل کجا هستی؟ من اهل مبارکپور هستم. شما کلاس چندم هستی؟ من کلاس اول هستم. زبان فارسی دوست داری شما؟ بله دوست دارم. شما چند شنبه بازار می روی؟ من جمعه بازار می روم. امروز چند شنبه است؟ سه شنبه. بعد از سه شنبه چند شنبه است؟ بعد از سه شنبه چهار شنبه است. شما بفرمایید پس فردا چند شنبه است؟ پس فردا چهار شنبه. فردا چهار شنبه است. پس فردا چند شنبه است؟ پنج شنبه. پنج شنبه قبل از چند شنبه است؟ پنج شنبه قبل از چهار شنبه است. قبل از جمعه است. پنج شنبه قبل از جمعه است. بعد از چهار شنبه قبل از جمعه است. خب شما بفرمایید فصل اول سال کدام است؟ آخرین فصل سال کدام است؟ فصل زمستان آخرین فصل سال است. شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل بهار دوست دارم. ماهای ایرانی چند تا است؟ ماهای ایرانی چند تا است؟ چند تا است یعنی کتنے ہیں؟ ماهای ایرانی 12 تا است دیگه. 12 ہیں. السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. ادھر ماهای ایرانی. ماهای ایرانی. ماہ یعنی مہینے. ماهای ایرانی یعنی ایرانی مہینے.
महाये ईरानी चंद است چندانی کتنے چنتا است تو کہیے महाये ईरानी دوازده است بگویید اسم شونو ببرید نام ماهای ایرانی را ببرید ایرانی مہینوں کے نام لیجئے تیر بله فصل در کدام ماه بله فصل بهار در کدام ماه است فصل بهار در فروردین اردیبهشت و خرداد است فروردین در فصل بهار در فروردین اردیبهشت و خوب آقای محمد مهدی سلام آقا خوب هستی شما؟ بله من خوبم شما خوبی؟ منم خوبم شب شما بخیر شب شما هم بخیر شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم شما خوردی؟ بله نه من شام نخوردم شما شام چی خوردی؟ من شام نان و سبزی خوردم خوب شما اهل کجا هستی؟ من اهل لکنو هستم بله دیگه اهل لکنو هستی خوب کجا زندگی میکنی؟ در کانادا زندگی میکنم کلاس شما کتاب چندم میخوانی؟ من کلاس اول میخوانم الان زبان فارسی متوجه میشی؟ بله متوجه میشم دوست داری زبان فارسی؟ بله بیشتر دوست دارم خیلی خوب زبان فارسی زبان خیلی قشنگ است خب شما بفرمایید روز چند شنبه است؟ امروز سه شنبه است پریروز چند شنبه بود؟ پریروز یک شنبه بود بعد از یک شنبه چند شنبه است؟ بعد از یک شنبه دو شنبه است قبل از جمعه چند شنبه است؟ قبل از جمعه پنج شنبه است قبل از تابستان کدوم فصل است؟ قبل از تابستان بهار فصل بهار است قبل از بهار کدام فصل است؟ چرا قبل از بهار زمستان است پہلی نہ بہار تو اس سے پہلے تو آخری آتی ہے نہیں آخری زمستان کے بعد بہار قبل از بہار زمستان است قبل از زمستان پاییز است قبل از پاییز تابستان است قبل از تابستان بہار است دوباره قبل از بہار پاییز است زمستان است بله خیلی ممنون خیلی ممنون خوب شما چند شنبه بازار می روی؟ من جمعه بازار می روم شما بفرمایید شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل بهار را بیشتر دوست دارم عدس برای چیست؟ عدس برای خوردن است عدس برای خوردن است برای پختن است شما بفرمایید کتاب داری شما؟ بله من کتاب دارم کتاب برای چیست؟ کتاب برای خواندن است خودکار داری؟ بله خودکار دارم خودکار برای چیست؟ خودکار برای نوشتن است بله کلثوم فاطمه سلام خوب است مرضیه بطول سلام خوب هستی شما مرضیه و کلثوم فاطمه سلام هر کی هست صحبت کند مرضیه هستی کلثوم فاطمه هستی خجالت نکشید بله دیگه خجالت نکشید هستی مرضیه بطول ہے کلثوم فاطمه راشدہ پروین بله کلثوم فاطمه سلام خوب هستی شما بله من خوب هستم خانواده شما خوبن بله آنها خوب هست بله خوش میگذره خوش میگذره خوش شام خوردی شما شام خوردی صدای شما نمیرسد خوب کلثوم فاطمه سلام علیکم السلام آقا خوب هستی شما بله من خوب شب شما بخیر شب شما هم بخیر شام خوردی شما الان نمیخوردم الان نخوردم خب شما چه کاره هستی من طلبه هستم کجا درس میخوانی در مدرسه حوزه علمی حسن عسکری علیه السلام درس میخوانم
شما چند شنبه بازار می روی؟ من جمعه بازار میروم. من پنجشنبه بازار شما هر روز بازار نمی روی؟ نه من هر روز بازار نمی روم. خب آقای محمد علی سلام، خوب هستی شما؟ من خوبم، شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. خانواده شما خوبن؟ بله هم خوبن. خانواده شما چگونه؟ آنها هم خوبن، ممنون. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شما مداد داری؟ بله من مداد دارم. مداد برای چیست؟ مداد برای نوشتن است. درخت چه دارد؟ درخت بر دارد. درخت شاخه دارد، درخت ریشه دارد. درخت کجاست؟ درخت در جنگل است. شما در ده زندگی میکنی یا در شهر؟ در شهر. سلام علیکم آقا. و علیک السلام. اسم شما چیست؟ اسم من محمد علی است. محمد علی زهری است. اسم شما چیست؟ بله. خب بیایم سر درس. بیایم سر وقت انشاءالله فردا صحبت کنیم. اینا ما خواندیم. چی خواندیم؟ دماسنج، دماسنج، عدس، عدس برای خوردن است، عدس خوشمزه است. کتاب عدس دال بله. کتاب جلد دارد، کتاب جلد دارد. بعد بله. دست این پسر چه دارد؟ این پسر چه دارد؟ این پسر دست دارد. این پسر پا دارد. این پسر شکم دارد. این پسر سر دارد. بله. این پسر گوش دارد. پسر بینی دارد. پسر دهان دارد. در خانه در دارد. خانه در دارد. دستشوی هم در دارد. دستشوی هم در دارد. حمام هم در دارد. بله. خیلی خوب. دایره، دایره، این دایره است. این مثلث است. این مربع است. دارو، دارو، دارو برای مریض است. دارو برای مریض است. مریض دارو می خورد. مریض دارو می خورد. این درخت است. درخت در جنگل است. درخت ریشه دارد. درخت ریشه دارد. درخت شاخه دارد. درخت شاخه دارد. آیا درخت شاخ دارد؟ نه، درخت شاخه دارد. ده یعنی ویلیج. ده یعنی ویلیج، گاؤں. بله. این ده است. مردم در ده زندگی می کنند. مردم یعنی لوگ. مردم در ده زندگی می کنند. آتا ہو تب بھی بولیے، آتا ہو تب بھی بولیے تاکہ زبان کھلے. مردم در ده زندگی می کنند. بله. مردم در ده زندگی می کنند. آیا شما در ده زندگی می کنی؟ ده چه دارد؟ ده چه دارد؟ ده درخت دارد. کشاورزی دارد. دیوار، دیوار. خانه چه دارد؟
آبچه دارد این چیست این دیس است این دیس است دیس یعنی ڈش جو کھانا رکھنے کی چاول بریانی یاد آتی ڈش دیکھ کے دیس این دیس است بریانی در دیس است بریانی در دیس است آب در دهان است منہ میں پانی ہے بریانی پلیٹ میں ہے پانی منہ میں ہے دیس غلط بریانی در دیس است این آقا دکتر است این آقا دکتر است این آقا پزشک است این آقا پزشک است این آقا پزشک است پزشک چه کار میکند پزشک چه کار میکند پزشک چه کار میکند یعنی ڈاکٹر کیا کرتا ہے پزشک معائنے میکند معائنے علاج پہلے چیک اپ ہوگا جبھی تو علاج ہوگا بله بله پزشک معاینه میکند معاینه یعنی چیک اپ پزشک معاینه میکند پزشک معاینه پزشک چه کار میکند پزشک معاینه میکند پزشک معاینه میکند معاینه معاینه چیک اپ CHEAK چیک UP چیک اپ پزشک سوال کریں گے تو اس میں بھی ہی کہیں گے جی پزشک چیکارمی کناد کیونکہ فزک تھرڈ پرسن ہے تو کناد پزشک چیکارمی کناد پزشک معاینه میکند پزشک معاینه میکند بله پزشک معاینه میکند پزشک پزشک معاینه میکند بولیے پزشک معاینه میکند پزشک نسخه مینویسد پزشک نسخه مینویسد نسخه یعنی پرسکرپشن کیا بولتے ہیں ڈاکٹر جو پرچے پہ دوائیاں لکھ کے دیتا ہے پرسکرپشن بولیے ارے وہ جب آپ چیک اپ کرنے کے بعد ڈاکٹر لکھ کے دیتا ہے نا کہ یہ دادی والی دوا اس ٹائم کا پرسکرپشن میں وہی تو بول رہا ہوں وہ میں صحیح نہیں بول پا رہا کیا بولا پرسکرپشن پزشک نسخے مینویسد جب چیک اپ کرتا ہے ڈاکٹر چیک اپ کرنے کے بعد کیا لکھتا ہے یہ لیجیے اسٹور سے لے لیجیے گا پزشک نسخے مینویسد بھالے نسخے یعنی وہی دوائی کا پرچہ بھائی دوائی کا پرچہ این آقا پزشک است پزشک چه کار میکند پزشک معاینه میکند آپ یہاں کہیے پزشک مریض ڈاکٹر بولتے ہیں کہ پزشک بھی بولتے ہیں دکتور بھی بولتے ہیں دکتور ورو پیچھے دکتور پزشک بیماران را معاینه میکند پزشک یا مریض ها را معاینه میکند و نسخے مینویسد وا لگا دیجیے وا یہاں پہ ہٹا دیجیے وا یہاں ایسے کر دیجیے پزشک
بیما مریض ہارا معائنے میں کنادو نسخے میں نویسا ڈاکٹر مریضوں کا چیک اپ کرتا ہے اور پرسکرپشن لکھتا ہے آیا شما پزشک هستی؟ من طلبه هستم پزشک چه کار میکند؟ پزشک مریض ها را معاینه میکند یا بیماران؟ پزشک بیماران را معاینه میکند و نسخه مینویسد. بله در نسخه چی نوشته؟ در نسخه آمپول نوشته، پرس نوشته. بله این آقا پزشک است، این آقا دکتر است. دکتر چه کار میکند؟ دکتر بله الان معاینه میکند. بله دلفین دلفین این دلفین است. دلفین در دریاست. دلفین در دریاست. دوربین این چیز این هم دوربین است، یعنی کیمرے کو بھی دوربین کہتے ہیں اور دوربین آیا شما دوربین داری؟ دودھ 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 یعنی دھواں. سیگار سیگار دودھ دارد. سیگار دودھ دارد. سیگار یعنی سگریٹ. سیگار یعنی سگریٹ. سیگار ریکارڈنگ ہو رہی ہے، بدتمیزی کے ٹھٹے وہاں جاتے ہیں. سیگار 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 یعنی سگریٹ. سگریٹ بله سیگار. شما سیگار میکشی؟ من سیگار نمیکشم. کیا ہے جو مصدر کیا ہے گا؟ سیگار کشیدن. سیگار کشیدن. سگریٹ پینا. وہی نا جو اردو میں وہی بات ہے سیگار. سیگار کشیدن. کشیدن کشیدن تو معنی ویسے کھینچنے کے ہیں، سٹا کھینچتے ہیں لوگ، دھواں کھینچتے ہیں. بھلے سیگار کشیدن یعنی بھلے سگریٹ پینا. اب یہاں پہ پینا تو نہیں، ویسے پینا تھوڑا ہی پیا جاتا ہے. سگریٹ پینا. من سیگار نمیکشم. بله سیگار خیلی بد است. بله سیگار کشیدن. بله سیگار دود دارد. سیگار دود دارد. بله دود یعنی دھواں. ہاں وہ سیگار. سیگار بله کامل کنید. دماسنج عدس دکتر. بله دائره دائره دیوار دوربین جلد جلد دودھ دارو دارو مانند نمونے بے نویسید. نمونہ جو انہوں نے دیا ہے کر کے یہ اس طرح آپ بھی بے نویسید لکھیے. دست یہاں پہ لکھیے دست. ان آپ جملے بنا لیجیے. ان پہ سر دست دارد. خوب بیائیم یکم جلو زال بیائیم. زال گوش کنیدو گوش کنیدو. بله ذربین ذربین. دیکھیے چینٹی کا اتنا باریک سر اس کے ذریعے سے اتنا موٹا ہو گیا. اسے کیا کہتے ہیں؟ ٹیلیسکوپ کیا بولتے ہیں؟ میگنیفائی گلاس. بله بله ذربین ذربین بولیے. ذربین ذربین ذربین. این ذربین است. آیا شما ذربین داری؟
بھلے اینچ ایسٹ اینچ ایسٹ این غزاست آیا این غزاست غذا برای چیست غذا برای خوردن است بله اینجا کباب کو بھی دے جوجه کباب بله زیرش پلاو سلاد بله دیگه همه چی داره اینجا قلم بله کاهو کاهو غذا سبزی کاغذ کاغذ این کاغذ است کتاب کاغذ دارد ذربین ذربین گزرنامه گزرنامه اذان غذا ذکر سبحان اللہ کہنا ان کو کرنے کو کہتے ہیں ذکر زیب زبا مت کہنا اردو کی طرح زیب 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 یعنی وہی جسم ذیلحج ذیحجے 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 نہیں مہر چاند کا لاسٹ مہینہ ذیلحج لذیذ لذیذ بھلے انگلش میں بھی دے رکھا ہے لذیذ ذرات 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 زوزنقے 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 او بله بنویسید بنویسید بله ذربین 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 یاد رہے گا اس کا نام کیا ہے بھلے آقا کیا ہے ذربین میگنیفائنگ گلاس ذربین بله ذربین میگنیفائنگ گلاس میگنیفائنگ گلاس گلاس یعنی شیشہ میگنیفائنگ گلاس یہ وہی ہے جو سورج کے سامنے کر کے کاغذ جلایا کرتے تھے پرانے لوگ میگنیفائنگ گلاس ذربین ذربین غذا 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 مت بولنا غذا ایرانی کیا بولتے ہیں غذا بولے غذا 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 یعنی کھانا غذا یعنی غذا لذیذ است غذا لذیذ است غذا خوشمزه است غذا خوشمزه است غذا خوشمزه است کاغذ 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 مت کہیے گا کاغذ کاغذ نہیں کا نہیں یہ کا ہے کاغذ نہیں کاغذ یعنی وہی کاغذ گزرنامے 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 پاسپورٹ گزرنامے گزرنامے پاسپورٹ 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 گزرنامے اذان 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 یعنی آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو اذان میننگ اذانی ہے ٹھیک ہے ذکر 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 ذکر
जिक्र किसे कहते हैं? पहले वही तस्बीह वस्बीह पढ़ना, ये करना, जिक्र नहीं, ऐसे नहीं, जिक्र जिक्र यानी तस्बीह वगैरह पढ़ना, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह करना, जिक्र। आपको नाम नबी الان ببخشید الان من که با شما صحبت میکنم فارسی، الان متوجه ببخشید. الان شما فارسی متوجه میشی؟ کم یعنی آهسته آهسته، کم ما اردو صحبت نمی کنیم، فارسی صحبت میکنیم. کم یعنی آهسته آهسته بعد میں ہم فارسی بات کریں گے. بله نوشتید همه شما؟ بله پختونی. زیب بله. اب کیسے کروں؟ زیب ذبح کرنا نہیں تو قربانی. بله قربانی. زبا مت کہنا، زیب. اصل لفظ زیب ہی ہے، ہم لوگ غلط کہتے ہیں زبا. زیب ذی حجے، ذی حجے، ذی حجے ذی الحج کا مہینہ، لاسٹ مہینہ سال کا، چاند کا لاسٹ مہینہ. ذی حجے، ذی حجے، ذی حجے ذی الحج، ذی الحج. لذیذ لذیذ یعنی ذائقہ دار، ٹیسٹی آغا، ٹیسٹی. یمی لذیذ. ذرات پتہ نہیں آپ لوگ کیا کہتے ہیں، بھٹا کہتا ہے، کوئی مکی کہتا ہے، کوئی مکئی کہتا ہے. کارن بھٹا ہی بولتے ہیں. مکئی کیا کہتے ہیں؟ ارے وہ تو کارن آغا، کارن. بھلے ذرات یعنی بھٹا ہے. مکئی بھی کہتے ہیں، بال بھی کہتے ہیں، مبارک پور والے بال بھی کہتے ہیں. بھٹا. اب بہرحال بھٹا لکھ لو، بس اپنی اپنی زبان. کیا سمجھ تو رہے ہیں نا سب؟ بال بھی سمجھ رہے ہیں، بھٹا بھی سمجھ رہے ہیں، مکئی بھی سمجھ رہے ہیں. بھلے دیکھ اب کوئی بھی بات سیکھتے ہوئے ہم بھول نہ جائے کہ بھائی ہیں تو ہم آخر ہندوستانی، خاص کر کے زیادہ تر یو پی کے تو سمجھ ہی جاتے ہیں. اب مبارک پور والے مہرارو کہیں، بھلے ہمارے ہاں نہ بولا جائے لیکن سمجھ جاتے ہیں. مہرارو یعنی اور بیوی، مہرارو والے. ہمسا لذیذ. پرناؤنسیشن یعنی تلفظ یاد رکھنا. یہ تو وہی بتا سکتا ہے جو میتھ وغیرہ پڑھتا ہے. دیکھیے یہ ہوتا ہے مربع، یہ ہوتا ہے مثلث، یہ ہوتا ہے دائرے، ایک یہ ہوتا ہے لمچور ہے. کیا تھا لمچور؟ یہ ریکٹینگل ہوتا ہے بڑا والا. جی کیا بولتے ہیں اس کو؟ ریکٹینگل
रेक्टेंगल वो जो सबसे बड़ा वो रेक्टेंगल जी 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 जी, इसी को भले भले इसी को रेक्टेंगुलर यही शेप कहते हैं, इसे कहते हैं। देखिए बना हुआ है ना, देखिए ये मुसल्लस है, बड़े होगा ये मुसल्लस, ये मुरब्बा, ये दायरे, ठीक है। और वो जो है इसे कहते हैं रेक्टेंगुलर ज़ूज़नक़े। शेप जी रेक्टेंगुलर शेप आगा जी जी, रेक्टेंगुलर नहीं, ये क्वाड्रिलेटरल है, जी, क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल एक बार रिवीजन कर ले मैथ का। हिंदी में आया वाले बाद में करना, ये तो लड़ पहले लो, वो बेहतर है पहले वाले। ज़ूज़नक़े में बहरहाल ज़ूज़नक़े ये है, ठीक है। नहीं चौरस तो ये है, चौकोर आगा हिंदी में आयत, जी। आयत आयत कहते हैं, जी, हिंदी में आयत। हिंदी में आया है। आयत कहते हैं, ये क्या चक्कर है आयत? हिंदी में आयत आयत क्या? कहते हैं हिंदी में। हिंदी में आया था हिंदी में कल। आयत जी आगा अभी जो बनी थी आयत रेक्टेंगल। भले इसे कहते हैं ज़ूज़नक़े। बहरहाल समझ जाइए आप, मुझे नहीं पता है इसे ज़ूज़नक़े कहते हैं, बस इतना पता है मुझे। भले आगा ज़ूज़नक़े, आयत कहते हैं। ज़ूज़नक़े, नहीं पहचानोगे। ज़ूज़नक़े, बोलिए ज़ूज़नक़े, ज़ूज़नक़े। इन मुसल्लस است، इन मुरब्बा است، इन दायरे است، इन ज़ूज़नक़े است। कल को आपका एक होमवर्क ये भी है कि आप इसका सही मतलब समझ के आएंगे, बता के लाएंगे कि क्या कहते हैं इसको। जी एक चीज यानी इन सारे चीजों को मिला के शेप्स बोल सकते हैं, यानी ज़ूज़नक़े का जो मीनिंग होगा वो शेप्स होगा। नहीं, सिर्फ ये वो बना हुआ दिख रहा है आपको अच्छा, ये चौकोर वाला। जी जी, ये तो चौकोर तो ये भी है, इसे कहेंगे दायरे, लेकिन ये लम चौकोर है, ये लंबा चौकोर, लम चौकोर, जी तो इसको लम चौरस। ज़ूज़नक़े जी तो लम चौरस कहते हैं इसको, ज़ूज़नक़े लम चौरस। अच्छा जी ठीक है आगा। लम चौरस को कहते हैं ज़ूज़नक़े। क्या नाम है? रेक्टेंगल बोलते हैं। जी जी, अभी इन्होंने निकाला है हमारे सरफराज भाई ने, रेक्टेंगल बोलते हैं इसको। जी जी जी, रेक्टेंगल, रेक्टेंगल आगा रेक्टेंगल है। भले। कामिल कुनीत, ज़र्रबीन, ज़िक्र, गुज़रनामे, अज़ान, लज़ीज़, ज़ूज़नक़े, ग़ज़ा, ज़ी हज्जे, काग़ज़। भले ज़र्रबीन, ये इसको कामिल करना है, कल प्रैक्टिस करके आइएगा। जो है वो यहाँ पे ये कर लेते हैं, देख लीजिए ये है ज़ुर्रत। बेफरमाई। ये स्क्वायर को चारभुज भी बोलेंगे ना? चारभुज वो चौकोर को बोलेंगे ना, चौकोर को, मुरब्बा को कहेंगे चारभुज। भले जी देखिए, 13वें दर्स में हमने मन, तू, ऊ 3 पढ़े थे, 3 यहां बता रहे हैं। मन का जमा मा, शुमा, तू उसका जमा, हाजिर का जमा शुमा, और आना का जमा मुफरद, आन का जमा, ऊ का जमा। तो हमने मन, तू, ऊ 13वें दर्स में प्रैक्टिस की थी। मैं, तू, वो। अब हम, तुम, वो। माँ दारी, माँ मसलन किताब दारीम, शुमा किताबदारी। भले ना दिखे, माँ किताबदारी, शुमा फूलदार हंसी, शुमा लैपटॉप दारी, शुमा भले, शुमा भले भले दिखे, इन दो भले, हमसर दारद, शुमा हमसर दारी, आन्हा भले, ज़र्रबीन दारंद, आन्हा ज़र्रबीन दारंद दिखे भले। मन किताब दाराम, ये ब्लू शर्ट इससे कह रहा है कि मन किताब दाराम। अब एक और इसके साथ आ गया, माँ किताबदारी। अब ये क्या है, तू किताबदारी, माँ किताबदारी। देखिए, मन, माँ, मैं अकेला, हम
من کتاب دارم، اور ضروری نہیں کہ لڑکا ہی ہو، لڑکی بھی کہہ سکتی ہے من کتاب دارم ما کتاب دارین، تو کتاب داری، شما کتاب داری، ضروری نہیں کہ لڑکے پہ ہے تو تبھی تو کہا جائے گا، لڑکی ہو تب بھی تو کتاب داری شما کتاب داری۔ اب یہ اس سے کہہ رہا ہے او کتاب دارا نہ دیگے منپول نہ دارم، او کتاب داران آنہا کتاب داران۔ سمجھ گئے نہیں؟ دیکھیے فرسٹ پرسن یہ اپنے آپ جو بول رہا ہے فرسٹ ہے، یہ بھی فرسٹ پرسن ہے لیکن یہ ایک ہے، یہ ایک سے زیادہ جمع، یہ سیکنڈ پرسن ہے تو، اور شما سیکنڈ پرسن کا ایک، سیکنڈ پرسن کا ایک سے زیادہ، اور یہ تھرڈ پرسن ان دونوں میں سے نہیں ہے، وہ تھرڈ ہے، اس کا ایک، اس کا ایک سے زیادہ۔ آنہا کتاب داران، اب یہ کہہ رہے ہیں من چتر دارم، تو دوربین داری، او اسب دارد، اب یہ کہہ رہے ہیں ما توپ داریم، ما توپ داریم، بلے شما ذرت دارید، شما ذرت دارید، آنہا پرتقال داران، آنہا وہ لڑکیاں سنترا رکھتی ہیں، آنہا پرتقال داران، آنہا کتاب داران۔ اس پراشوب زمانے میں ان کے پاس کتاب ہے بھائی، موبائل نہیں ہے بھلے۔ آنہا کتاب داران، آنہا کتاب داران، ماں دوربین داریم، ماں دوربین داریم۔ اب یہ یہاں پر شما چھ دارید، یہ بچہ ان سے پوچھ رہا ہے شما چھ دارید، آپ کیا رکھتی ہو؟ اب یہ کہہ رہی ہے ماں کتاب، ماں دوربین داریم۔ اب یہ ان سے پوچھ رہی ہے ان سے آنہا چھ داران، آنہا چھ داران، یہ جواب دے رہی ہے آنہا چاتر داران، آنہا چاتر داران۔ اب یہ بیچارے اپنی یادداشت کھو بیٹھے ہیں اور ان سے پوچھ رہے ہیں ماچے داریم، ہاں کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں ان کے ہاتھ میں کیا ہے، ماچے داریم۔ اب یہ انہیں بتا رہا ہے شما ذرت داری، ہمارے ہاتھ میں بھٹا ہے، تم بھٹا رکھتے ہو۔ آنہا چھ داران، یہ بچی اپنی ممی سے، یہ بچی اپنی مما سے پوچھ رہی ہے آنہا چھ داران، مما جواب دے رہی ہے آنہا توپ داران، آنہا توپ داران۔ ابھی تو لکھا ہوا تھا تو خوب مزے سے پڑھ رہے تھے، اب یہاں پر آپ گفتگو کنی۔ تو چھ داری، من سیب دارم، آیا تو سیب داری، بھلے من سیب دارم، آیا تو انار داری، نا من سیب دارم۔ دیکھیے ہم نے تین بنا لیے یہاں، تو سیب داری، آیا تو سیب داری، بھلے من، تو چھ داری من سیب دارم، آیا تو سیب داری بھلے من سیب دارم، آیا تو انار داری بھلے من نا من سیب دارم، بھلے سیب برائے چیز، سیب مالے کیس، مالے ماناس، مالے ماناس، یہ تو بات چیت کر رہے ہیں نا، مالے ماناس، او چھ دارد، او چتر دارد، آیا او چتر دارد، بھلے او چتر دارد، بھلے چتر مالے کیست، چتر مالے اوست، بھلے اس کا ہے، مالے اوست، شما چھ دارید، ما دوربین داریم، آیا شما دوربین دارید۔ دیکھیے اس درس میں جو یہ گفتگو کنید ہے یہ اس طریقے سے مانگی ہے، ایک ایک جیسے انہوں نے کہا تھا اوچے دارت، او مثلا سیب دارت، ایک ایک جملے کی گفتگو تھی، لیکن میں نے آپ سے کیونکہ آپ کو سکھایا زیادہ ہے اس لیے دو تین جملوں کی گفتگو کرائی میں نے آپ سے، یہاں پر مانگی ایک کی ہے یہاں، لیکن میں نے اس لیے کہ بھائی اب آپ ایک جملے کے تھوڑی رہ گئے، اب آپ کی عزت مرتبہ بڑھا ہے، اب آپ ذرا 3-4 جملوں میں گفتگو کیجئے۔ تو چھ داری من سیب دارم، آیا تو سیب داری بھلے من سیب دارم، آیا سیب مالے تو است بھلے سیب مالے من است، سیب برائے چیز، سیب برائے خوردانا، آیا شما انار داری نا من سیب دارم۔ تو بھائی آپ اب اتنے باتیں کیجئے، اب یہاں تک اتنی باتیں مت کیجئے،
आना चेदारन आना तूबदारन ना, अब आप जरा बड़े हो गए, आप जरा ज्यादा सी बातें कीजिए। भले भले बड़ों वाली बातें कीजिए। भले खूब। नहीं, फारसी से पहले आप LLB कर लेते तो ज्यादा करते बातें। भले शुमा चेदारी ना दिखे इश्तबा, इधर सवाल या निशान यहाँ है, ये कर रहे हैं सवाल। माँ छेदारी शुमा सीबदारी, आया माँ सीबदारी भले शुमा सीबदारी। सीब बरा, इन्हें पता ही नहीं है बेचारे, सीब बराए चीज, इन्हें बताना पड़ रहा है सीब बराए खुर्दानाज। गुफ्तगू कुनीद, देखिए मैं करके दिखा रहा हूँ, ये आपको करनी है। आन्हा छेदारन, आन्हा ना नहीं, आया भले आया शुमा तूबदारी, आया शुमा तूबदारी, आया वो कह रहे बाले मातूब दारीम। देखिए अपनी तरफ इशारा है इनका, देखिए बाले मातूब दारीम। भले बाकी इंशाल्लाह आप प्रैक्टिस कीजिएगा, कल बाकी बची हुई कल करेंगे। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन। फिर से थोड़ा ज्यादा वक्त होने के लिए माजरत मीखाम बेबख्शी دیگه انسان اشتباه میشه بعضی وقتا. نه شما بگید نه این بعضی وقتا نیست، شما هر روز این کارو میکنی. نه ببخشید، باز هم ببخشید. خدا حافظ شما.